17 روز تو این شهر مرو در خانه حضرت رضا رو زدن. حضرت خادمشو فرستاد و ببین کیان. امام که میدونه کیان. امام طبیعی باید زندگی بکنه، 100 جور درس به ما بده. و آقا میگن ما شیعیان حضرت رضایی. فرمود دروغ میگن، وا نکن درو، بگو برم. بعد 18 روز یکیشون زرنگی کرد، در زد. خادم اومد گفت کی هست؟ و دوستان حضرت رضا. خود حضرت اومد در رو وا کرد، گفت بفرم بیین بشین. گفتن آقا 18 روزه چرا در رو وا نکردی؟ فرمود چون دروغ. شیعه ما پیش ما معلومه کی. ما الان یک کلمه به حضرت رضا میگیم خب ما هم گناهکاریم، ما هم آلوده ایم، و چرا ما رو راه دادین تو جلسه؟ امام میگه حسین ما حدش به شارع. همین که شما بیاین، روایت در کامل الزیارات، همین که شما بیاین اولین قطره اشکی که بر حسین ما از چشمتون، نه گریه شماها، قطره اول تمام گناهان کبیره و صغیرتون رو پاک میکن.